خدمت شما عرض بشم یکی از دانشجویان عزیزی که در اون منطقه کردستان بودن، اینا حالا تحت یک سری آزار و اذیت‌های عجیب غریب قرار گرفتن که حالا اینا پرونده‌هایی هم داره، دید زندان رفتن و محکوم به شلاق شدن و حبس، حالا اونا بماند. اسمم نمیبرم، آبرو رو حفظ میکنم، هرچند برخی از اینها مسلمان هم نیستن که حتی بخوای آبروشون حفظ کنی. خب بعد اینا شروع کردن ما میخوایم مباهله کنیم، یعنی اصلا سمت ما هم نبود. والله پیشنهاد از سمت شما نبود اصلا نخیر. من به خدا دلم میسوزه، میگم اینا نمیفهمن، خدا شاده. بعد آقا ما میخوایم مباهله کنیم. آقا یه نفر آیه مباهله رفته باشه خونده باشه، ببین آقا رسول الله کیو برد؟ که اجماع عالم اسلام بر اینه که چه کسانی رو با خودش برد. بعد تقریبا من به شما بگم یک 10-12 روزی اینا تمام اون منطقه رو پر کردن که دانشگاه سنندج این طرف اون طرف که آی ما میخوایم مباهله کنیم، اینا ترسیدن، اینا فلانه، اینا بهمانن، این حرف. دیگه من خودم گفتم با چاره نیست باشه. اولم که قبول نمی‌کردم به خاطر اینکه میدونستم اینا نمیفهمن، دارن خودشونو بدبخت میکنن. یکی از همین دختر خانم ها که باز اسمشون رو نمیبرم اومد تو طرف مباهله شد. من اس ام اسی هم که فرستادم و دارم، اس ام اس های اینا میشه گوشیم هم آوردم اینجا، به قول از این آنتن دی هم خارجش کردم که الان بعضی ما گوشی ما رو میبینن همینجوری شروع زنگ زدن که اذیت کنن برنامه زنده. بله آوردم اینجا از آنتن دی خارج، همه اس ام اس داشتم. یکی از اینا 1126 تا اس ام اس من داده. خب بله. بعد خدمت شما عرض بشم که شروع کرد آی اینجوری میکنیم اونجوری میکنیم مباهله و فلان و بهمان. ما دیگه گفتیم چاره نیست. متن اس ام اس بنده این بود، حالا قریب مضمون پیداشم کنم که رو بخونم. خدایا اینا نمیفهمن. شروع اس ام اس من این بود، یعنی شروع اس ام اس مباهله این بود. خدایا اینا نمیفهمن، اما چون دیگه اصرار دارن میکنن باشه. مباهله معکوس کردم. یعنی چی؟ یعنی اصلا اسم اهل بیت هم به این شکل وسط نیاوردم که بگن نه اینا اهل بیت ما هم قبول داریم فلان. متن گفتم این مباهله این متنش قبول، گفتم بله. چی شد؟ این که خدایا ما تو رو سوگندت میدیم اگر جناب ابوبکر، عمر، عثمان، عایشه بر حقند، همینطور من این متنشو میخونم و خدمت شما عرض بشم ما در مورد اینها اشتباه فکر میکنیم و مورد بهتان و تهمت قرار میدیم و اینا جایگاهشون چیه؟ بهشته. خب بلاهات رو بر جان ما و عزیزترین کسان ما بیار. و اما اینجا نگاه کن، اصلا اسم اهل بیت وسط نیست، عنایت داشته باشید. اگر اهل بیت ما، این طرف من خودم میگم، بر حق بودند و اینها غصب کردن حقشونو، کودتا کردن، غصب کردن حقشونو، خدایا بلا بر سر درخواست کننده مباهله و نزدیکانش بیار. صبح این مباهله انجام شد. بعد از ظهر مادر این دختر خانم سکته کرد، افتاد رو تخت بیمارستان، نصف بدنش فلج، سقز. خب خیلی شیعه شدن، همینطور اس ام اس بود بر ما می‌دادن، بعضی زنگ می‌زدن گریه می‌کردن. خیلی از اینها میگفتن آی ما رو بفهمن سرمون رو میبرن و نمیدونم از این حرفا، ما نمیتونیم چیکار کنیم. ما گفتیم عیبی نداره رو نکنید. خب چند ماه از این ماجرا گذشت، شروع کردن نه اینا رفتن دعا گرفتن. جادو آخه به یه نفر اگه شعور داشته باشه که تو مباهله چه جای جادو نمی حرفاست. قرآن وسط کشیدیم میگه خدا رو گذاشتیم خودت تو جای حق نشستی، دیگه ما میخوام بلا بر سرمون ببریم، انقدر مطمئنیم بر موضع خودمون محکم. اینا همینطور شروع کردن توهین و افترا و این ور و اون طرف و فلان و بهمان و اینجا که اینا جادو آوردن از هندوستان، رفتن جادو آوردن نمیدونم از چی و فلان، نمیدونم چه هرچی سر این جادو رو به هندوستان ختم میکنن. بعد از این حرفا ما دوباره میخوایم مباهله کنیم. او مریض بوده، ببین نگاه کنید، از هندوستان جادو آوردن، یه دلیل، دو او مریض بوده، اون خانم چربیش بالا بوده نمیدونم فلان بوده، برای این سکته کرده، اوشم فلج مون فلج. و خدا شاهده فرداش همین اطرافیانش به من زنگ می‌زدن اس ام اس تو رو خدا یه کاری کنید اهل بیت ما رو ببخشن، بگید مادرم خوب بشه. اس ام اس دادم چی خوب بشه؟ فکر بچه بازیه؟ مسیحیای نجران جیگر نکردن مباهله رو انجام بدن، فکر کردید بازیه؟
بعد دوباره اینا، حالا نگاه کن یه نکته من خیلی ظریف یا روانشناسی، یه موقع شما به این نفر یه اتهام میزنی، میگه این جادوگره، یه موقع برمیگره میگه نه شاعره، بعد یه موقع میگه نه دیوانه است. معنی نمیده چیه؟ که هیچ کدوم اینها نیست. چون اگه بالاخره ساحر کجا دیوانه کجا، چه ربطی هست بین این دو تا؟ یه بار میگن دعا از کجا آوردید؟ هندوستان. یه بار دیگه شد چی؟ چربی داشته، مریض بوده. خود اونا دیگه جلو نیومدن، خود نیومدن و عمه او اومد وسط، نه این اینجوری بوده و فلان. اینا رو هم میآوردن تحمیقشون میکنن متاسفانه. این 4 تا آدم واقعا به معنی واقعی کلمه لاابالی، نون به نرخ روز، وصل به عربستان سعودی، مفتیای نفتی، مفتی که نفتی هست، نه مفتیه که من به برادران اهل سنت اون توهین نمیکنم، بزرگواران در همین کردستان من خبر دارم، خود او بنده خودم خبر ندارن، چه بس این خبرش برسه تعجب میکنه رافعی از کجا میدونه. بلند شد یکی از ماموستاها بلند شد رفت با اینا دعوا کرد، گفت حیا نمیکنید با اهل بیت در افتادید؟ شما از هیچ خبر ندارید. اومدن گفتن نه فلان. از من اینجا یادداشت کردم از 14 فوریه که اولین اس ام اس هاشون رو من تو گوشیم ثبت دارم، اینا شروع کردن توهین، بیاید مباهله فلان. من هی جواب میدادم که همون یه مباهله اگر شما می‌خواستید آدم بشید، همون یه مباهله بستون بود. اگه می‌خواستید مسیر انتخاب بکنید، همون یه مباهله بستون. از 14 فوریه، حالا به گوشی من میلادیش، گوشی من میلادیه، به سال دقیقاً هم نمیدونم درست بوده یا نبوده، یعنی تاریخ گوشیم تنظیم بوده یا نبوده، اطلاع درست حسابی ندارم. منتها این چیزی که قشنگ اس ام اس رو دارم، من همه اس ام اس رو نگه داشتم. خب از 14 فوریه شروع، مثلا یه اس ام اس میداد 5 صفحه مباهله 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 مباهله، چی شد ترسیدید، حرفای رکیک زشت، عذر میخوام ببینم شلوارتون رو خیس کردید شما شیعه ها، نمیدونم فلان و بهم. هی من اس ام اس میدم نه اون جادو بوده، اون مریض بوده، نمیدونم فلان و بهمان، اینجور چیزا. حالا ببین داستان این دفعه چیه؟ داستان این دفعه بر سر اینه که اینا بیان یه مباهله درست کنن، منتها این دفعه نه با من، بگن نه با همون بنده خدایی که قضیتش کرده بودن، یک دانشجو، خب بیان با او و اینا قرار مباهله بسازن. یعنی چی؟ یعنی مباهله رو درست کنن و او بنده خدا رو سربنیز کنن، بگن در اصل مباهله از بین رفت. متوجه شد چی شد؟ بله. این خیلی عجیبه، اینا داشته باشه. برن سم بخرن، یه نفر رو بیارن نزدیکی خونه اینا بره ساکن بشه از چند ماه قبل، با این طرح رفاقت بریزه، توی یه فرنی برداره این سمو بریزه، به خورد این بچه بده که بگن مباهله چی شد؟ اثر. متن این مباهله هم شبیه همین بود، شبیه همین. اگر اونا برحقن ما اشتباه میکنیم، پدر مادرات خودمونیشو بگم، اگر هم برعکسه اونا قاصب بودن و فلان اینجور چیزا بودن، حق اهل بیتو خوردن، بر اینا که این بنده خدا کنار خیابون خون بالا می آورده، لخته های خون استفراغ میکرد به خاطر اون سم. بله. این هم که در مورد آقای امام مجتبی نقل میشه که ایشون پاره های جگرش رو بالا می آورد. خب جگر به معده ارتباطی نداره، این خونریزی معده شدید میشه در اثر سم، این خونریزی معده تو محیط معده گرمه، اینا سری میبنده، یعنی تبدیل به علقه میشه، یعنی لخته خون میشه. وقتی بالا چون شبیه جگری اینا فکر میکنن پاره جگره، اینا بگم اینجوری. همینطور تکه تکه لخته خون بالا بیاره و سمی بوده که فقط کافی بوده شما بو کنی از این سمای بوییدنی که ببینید چیکار کرده، به خورد دادن. حس چشایی و بویایی با هم قرابت داره. که اینا انتظارشن سریع یک سره بشه ماجرا. این مباهله 2 معجزه داشت. 1 زنده ماندن این دختر خانم، 2 روزی که این اتفاق میفته اون خانم تو خونش آتیش میگیره. خانمی که اسم شناسنامه‌اش خدیجه است و فامیل اولش حرفش نونه، من چون قول دادم اسم نمیبرم تا همین حد، و انقدر اینا ظاهرا بدشون میاد اسم خدیجه، اسم شناسنامه‌شو نمیگه، اسم دیگه گذاشته، حرف اولش سینه. این خانم آتیش بگیره و دست و صورت و گردن و سینه بسوزه، پهلوها بسوزه، بیان اینا با پارچه بخوان خاموشش کنن، پارچه پلاستیکی باشه، پارچه هم آتیش بگیره بچسبه به سر صورت. من اس ام اس هایی که یعنی 28 فوریه که گفتن ما شروع کردیم فلان، 1 مارس من اس ام اس دارم ازش، غلط کردیم 3 روز بعد میشه. بله مادرمون از دست رفت، بیاید چی کار کنیم؟ تو رو خدا به اهل بیت بگید به حال ما چی بکنن، ما اشتباه کردیم. اشهد ان امیر المؤمنین علی ولی الله، ما
توهین به اون طرفی ها، حالا من اونا رو دیگه نمیگم.